شنیدن داستانی از رشادت‌های امیرالمؤمنین در میدان نبرد برای هر مسلمانی جذابیت دارد و شجاعت‌ها و دلیری‌های حضرت علی علیه السلام را بیان می‌کند. داستان شجاعت حضرت علی در جنگ احد. بامداد روز 7 شوال در سال 3 هجرت 3000 مرد جنگی در دامنه کوه احد در برابر مسلمانان قرار گرفتند. با فرماندهی پیامبر و دلاوری‌های مسلمانان لشکر قریش پا به فرار گذاشت، ولی تخلف از دستور پیامبر و طمع برای جمع‌آوری غنایم زمینه غافلگیر شدن مسلمانان را فراهم ساخت و ضربه سنگین به آنان وارد کرد. در همین اوضاع شایعه کشته شدن پیامبر نیز توسط دشمن منتشر شد و پیامبر از هر طرف مورد هجوم دسته‌هایی از لشکر قریش قرار گرفت. حضرت علی علیه السلام به فرمان پیامبر بر آنها تاخت و با کشتن تعدادی از آنان فراریشان داد. جبرائیل امین وحی بر پیامبر نازل شد و فداکاری علی را ستود و گفت: این نهایت ایثاری است که او از خودش نشان می‌دهد. رسول خدا نیز امین وحی را تصدیق کرد و فرمود: من از علی و او از من است. حضرت علی علیه السلام در جنگ احد در دفاع از وجود پیامبر به قدری از جان گذشتگی کرد که در حین مبارزه شمشیرش شکست. پیامبر شمشیر خود را که ذوالفقار بود به او بخشید تا به جهاد خود در راه خدا ادامه دهد. پرچمداران قریش که 9 نفر بودند یکی پس از دیگری همگی به دست علی علیه السلام از پای درآمدند. سپس ندایی در میدان جنگ شنیده شد که میگفت: لا فتا الا علی، لا سعی الا ذوالفقار. در روایتی حضرت علی علیه السلام در جمع یاران خود درباره حضورش در احد میگوید: هنگامی که سپاه قریش به ما حمله کرد، انصار و مهاجر راه خانه خود را در پیش گرفتند، ولی من با وجود 70 زخمی که در بدن داشتم از رسول الله دفاع کردم. آنگاه پیامبر بر زخمهایم دست کشید تا بهبود بیابد. مهمترین حادثه‌ای که در 17 شوال سال 5 از هجرت اتفاق افتاد جنگ خندق بود. به پیامبر خدا خبر رسید که کفار قریش با هماهنگی و همعهدی با قبایل مختلف آماده نبرد با مسلمانان هستند. حضرت نیز مسئله را با اصحاب در میان گذاشت و به پیشنهاد جناب سلمان فارسی مبنی بر حفر خندق در اطراف مدینه عمل کردند. در این جنگ سپاه مشرکین به سان مور و ملخ در کنار خندقی که مسلمانان حفر کرده بودند جمع شدند. آنها تصور می‌کردند که همچون گذشته با مسلمانان در بیابان احد روبرو خواهند شد، ولی این بار اثری از آنان ندیدند و لاجرم به پیشروی خود ادامه دادند تا به دروازه شهر مدینه رسیدند. مشاهده خندقی ژرف در نقاط آسیب پذیر مدینه آنان را حیرت زده کرد. شماره سربازان دشمن از 10,000 نفر بیشتر بود، در حالی که شمار مجاهدان اسلام از 3000 نفر تجاوز نمی کرد. محاصره مدینه حدود 1 ماه طول کشید و سربازان قریش هرگاه به فکر عبور از خندق می افتادند با مقاومت پاسداران خندق که در فاصله های کوتاهی از آن در سنگرهای دفاعی موضع گرفته بودند روبرو می شدند. تیراندازی از هر دو طرف روز و شب ادامه داشت و هیچ یک بر دیگری پیروز نمی شد. ادامه این وضع برای سپاه دشمن دشوار و گران بود، زیرا سردی هوا و کمبود علوفه برای چارپایان آنان را به مرگ تهدید می‌کرد و می‌رفت که شور جنگ از سرشان بیرون رود و سستی و خستگی در روحیه آنان رخنه کند. از این رو سران سپاه جز این چاره ندیدند که زورمندان سرسخت و توانای خود را از خندق عبور دهند. 6 نفر از قهرمانان سپاه قریش اسب‌های خود را در اطراف خندق به تاخت و تاز درآوردند و از نقطه باریکی عبور کردند و وارد میدان شدند. یکی از این 6 نفر قهرمان نامی عرب عمرو بن عبدود بود که نیرومندترین و دلاورترین جنگجوی شبه جزیره به شمار می‌رفت و او را با 1000 مرد جنگی قیاس می‌کردند. او در برابر صف‌های مسلمانان مانند شیر می‌غرید و فریاد می‌کشید: مدعیان بهشت کجا هستند؟ آیا از میان شما یک نفر نیست که من را به دوزخ بفرستد یا من او را به بهشت روانه سازم؟ کلمات او ندای مرگ بود و نعره های پیاپی او چنان ترسی در دلها افکنده بود که گویی گوشها بسته و زبانها برای جواب از کار افتاده بود.
بار دیگر قهرمان سالخورده عرب دهانه اسب خود را رها کرد و در برابر صف مسلمانان می‌خرامید و مبارز می‌طلبید. هر بار که صدای قهرمان عرب برای مبارزه بلند میشد، فقط جوانی برمیخواست و از پیامبر اکرم اجازه میگرفت که به میدان برود، ولی پیوسته با مقاومت و امتناع آن حضرت روبرو میشد. آن جوان کسی جز امیرالمؤمنین نبود و پیامبر در برابر تقاضای او میفرمود بنشین، این امر است. امرو برای بار سوم نعره کشید و گفت صدایم گرفت. آیا در میان شما کسی نیست که به میدان گام بگذارد؟ این بار نیز امیرالمؤمنین با التماس فراوان از پیامبر اکرم خواست که به وی اذن میدان دهد. پیامبر فرمود این مبارز طلب امرو است. سرانجام پیامبر اکرم با درخواست وی موافقت کرد و شمشیر خود را به او داد و عمامه خود را بر سر او بست و در حق او دعا کرد و گفت خداوندا علی را از بدی حفظ فرما. پروردگارا در بدر عبیده و در احد شیر خدا حمزه را از من گرفتی. خداوندا علی را از آسیب حفظ فرما. و سپس این جمله تاریخی را بیان فرمود امروز تمام کفر در مقابل تمام اسلام ایستاده است. قهرمان عرب پس از آشنایی با امیرالمؤمنین از مقابله با او خودداری کرد و گفت پدرت از دوستان من بوده و من نمیخواهم خون فرزند او را بریزم. اما امیرالمؤمنین به او فرمود تو قصه مرگ مرا مخور. من خواه کشته شوم و خواه پیروز گردم خوشبخت خواهم بود و جایگاه من در بهشت است، ولی در همه احوال دوزخ در انتظار توست. در این موقع امرو لبخندی زد و گفت برادرزاده این تقسیم عادلانه نیست. بهشت و دوزخ هر دو مال تو باشد. جنگ شروع شد. ابتدا قهرمان عرب شمشیر خود را بر سر امیرالمؤمنین فرود آورد. حضرت ضربت او را با سپر دفع کرد، ولی سپر به دو نیم شد و کلاه خود نیز در هم شکست و سر آن حضرت نیز مجروح شد. در همین لحظه امام فرصت را غنیمت شمرده ضربتی محکم بر او فرود آورد و او را نقش بر زمین ساخت. صدای ضربات شمشیر و گرد و خاک میدان مانع از آن بود که سپاهیان دو طرف نتیجه مبارزه را از نزدیک ببینند. ناگهان صدای تکبیر امیرالمؤمنین بلند شد. با این تکبیر صدای شادی از سپاه اسلام برخاست و مسلمانان دریافتند که امیرالمؤمنین بر قهرمان عرب غلبه کرده و شر او را از سر مسلمانان کوتاه ساخته است. کشته شدن این قهرمان نامی سبب شد که آن 5 قهرمان دیگر پا به فرار بگذارند. 4 نفر از آنان توانستند از خندق به سوی لشکرگاه خود بگذرند و قریش را از قتل قهرمان بزرگ خود آگاه سازند، ولی نوفل به هنگام فرار با اسب خود در خندق افتاد. حضرت علی که در تعقیب او بود وارد خندق شد و او را با یک ضربت از پای درآورد. سپس پیامبر اسلام با الهام از وحی الهی فداکاری امیرالمؤمنین را در آن روز چنین ارزیابی کرد: ارزش ضربتی که علی در روز خندق بر دشمن فرود آورد از عبادت جن و انس بالاتر است. اینجاست که باید گفت امیرالمؤمنین با فداکاری بی‌نظیر خود مسلمانان جهان و پیروان آیین توحید را قرین منت خود قرار داده است و به سخن دیگر اسلام و ایمان در طی قرون و اعصار گذشته مرهون فداکاری امام علی علیه السلام بوده است.